ای شوق به ما عربده بسیار میاموز، ابرام به دریوزه دیدار میاموز. از نغمه مطرب نتوان لخت دل افشان، ای ناله پریشان رو هنجار میاموز. صورت کده شد کلبه من سر به سر چشم، انگیختن نقش ز دیوار میاموز. همت ز دم تیشه فرهاد طلب کن، مجنون مشو و مردن دشوار میاموز. ای غمزه زهم طرحه نخچیر چه خیزد، رم شیوه آهوست به دلدار میاموز. منگر به سوی نقش منو لب مگز از ناز، جا دادن بیهوده به اغیار میاموز. باغیچه مگردان ورقی بحث شگفتن، برداشتنی پرده ز رخسار میاموز. طوطی شکرش طعمه و بلبل جگرش قوت، جان تازه کن از ناله و گفتار میاموز. از ذوق میان تو شدن سر به سر آغوش، بی مهر فن ماست به زنار میاموز. بلبل به خراش رخ گلبرگ میندیش، شغل نگه شام به بنقار میاموز. سر رشته هر کار نگهدار به مستی، آشفتگی تر به دستار میاموز. غالب حل کردار گزاران به کمی اند، گفتم به تو آزادی رو و کار میاموز.